السلام علیکم یوتیوب چینل ما خوش آمدین. امید مونم که جور باشین، خوش باشین. امروز ما در فرمایش تمام کراچی والا چنا چاٹ ریسیپیشی قد شما قاطی شیر مونم دیگه بیا بوری چنا چاٹ را تیار کنی. بسم الله الرحمن الرحیم. استعمال بلبلی را بشین بلبلی سودا یا گنٹه کرکن به شیرمنه پرشر کوکر تا مطابق کوکر اسود و شیره نرم کن. استعمال املی چटणी شیرین تیار. من پن نیم کپ املی را خسته کشی بدر کده بندازین. یک بسیار مزدار چटपटा چटणी रेसिपी است. دخانه خو صاف سوتره تیار کنین. پرزرواتیو هم نداره. قد چاٹ، قد سموسه، پکوړه، قد هر چیز بسیار خوب مزه میده. علی 4-5 دانه خرما را خسته کشی بدر کده منیشی انداخته شیر میکس کنین. هیتی گیس را درمیانه بیلین منیشی گوڑ بندازین. اگر گوڑ ندارین خو براون شوگر هم انداخته میتن. علی هیتی گیس را کم کن تاکه می گوڑ که استه آوشنه لیکن شیر شور داده بورین که در نخره. منیشی زیره، مرچ سرخ، نمک سیاه، نمکی عام خوردنی والا انداخته شیر شور بدین. تمام شیر میکس کنین. المنیش آب بندازین. بس برای میدیم هیت بیلین که آوش خشک شده. آوش خشک شده چटणी موم تیار شده. ما شیر علی دیش آوت منم. شما ای چटणी را منه ایکو صاف سوتره بوتل بشین و شیر خشک کن. منه شندخته در فریج بلین تا یک ماه را خوی خراب نمیشه شیر یوز کده بوره. منه ماس بوره بندازین و شیر شور بدین. ماسی تیار. بلبلی نرم شده. منه چاٹ مساله، رد چیلی فلیک، قد زیره انداختم. آلورمیش بندازین. نمک سیاه، قد پیاز، टमाटर, میठी دهی یا ماس شیرین، املی، منیشی امچور انداخته آوش تیار کده او را بندازیم. مساله سوز یا پودینه تمام شیر آل قدو قاشو گرفته خوب یک جای. آخری گارنش منیشی پیاز، टमाटर، پودینه یا مساله سوز، املی چटणी که من در شروع شما یاد دادم. پودینه چटणी مالینگ شمیدم مزول شما یاد داده بودم. ماس شیرین که شما در شروع یاد دادم. پاپڑی انداختم. اگه وقت رسیپیش که شما قاطی شیر منم. سیمیا را ما از بازار ریدیمید گرفته بودم. اورم برایش باش بدیم. گارنشینگ چی ختم شده؟ مشهور کراچی ستایل چنا چاٹ تیار شده. من تو کنین شما امید منم که خوش ما تیست بالکل همه طرح که گر شما در کراچی در کویتا خورده باشین چنا چاٹ در لبی تڑا یا بری ریڈیا بسیار مزدار ما امید منم که شما هم در خانه اختیار مین بس تمام را کلاو مین تمام زیاد خاط شما تعریف شما کد که چطور تیار کردین. خو اگر چینل ما سبسکرایب نکردین خو ما سبسکرایب کنین، لایک کن اور اگر ایگو فرمایش دارین خو ما ضرور بگین که ما دیگه دفعه پس برای شما امورا تیار کنم. تا دیگه دفعه را خیال خوب بلین. خداحافظ.